اگر شما دوست عزیز جزء اون دسته افرادی هستی که طرفدار پروپاگورس نقشه‌های سنتی هستی و یا اون دوست دیگه‌مون که میگه نقشه فقط نقشه کامپیوتری، من امروز صحبتام با هر دو دوست عزیز هست. میخوایم یه مقدار در رابطه با این مسئله صحبت کنیم. پس با ما همراه میشید؟ سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم همگی شما در ایران و سراسر جهان خوب باشید و مشتاق و منتظر. بریم کمی ببافیم و برگردیم. رج شماره 14. رنگ 1، شماره 4 و 5. منظور رنگ سبزه. و 21 و 22. رنگ 2، شماره 6 تا 8. رنگ شماره 2 ما رنگ زرده. 6 تا 8 هم به قول گفتنی 6 و 7 و 8. و 18 تا 20، یعنی 18، 19 و 20. از آخر هم میتونیم شروع کنیم، یعنی بگیم 20، 19 و 18. رنگ شماره 2 رو دیگه بافتیم. رنگ شماره 3 ما بنفش زیبا هست. 9 و 10. 16 و 17. اینم از این. همونطور که در جریان هستید، من در ابتدای کار کلاً شروع کردم با نقشه‌های سنتی بافتن و رسیدیم به این لوزی‌های زیبا که همه اونها رو خودم کشیدم نقشش رو و رنگ‌آمیزیش کردم و شروع کردم به بافتن. تا اینکه چند جلسه قبل شروع کردیم بافت با نقشه کامپیوتری رو آموزش دادن و کلی هم از مزایای نقشه کامپیوتری براتون گفتم که اصلا قابل انکار نیست. این سوال ممکنه برای شما پیش بیاد که خب شما که داری از نقشه کامپیوتری این همه تعریف میکنی و از مزایاش میگی، چرا خودت نقشه سنتی رو شروع کردی و ادامش دادی؟ به همین خاطر واجب شد که بیام و یه توضیحاتی خدمت شما عرض کنم و این دو نقشه رو یه جورایی در مقابل هم قرار بدم.
همتون به خوبی به خاطر دارید که من قبلا در رابطه با نقشه سنتی و اینکه چطور این نقشه ها به صورت ذهنی و خلاقانه و بر اساس محیط طبیعی اون بافنده و شرایط زندگی خودش طراحی میشد این نقشه ها و کشیده میشد توی ذهن، حتی نه روی کاغذ، نه روی سنگ. ابتدا هیچ چیز نبود جز این ذهن خلاق که یه حیوانی رو میدید و نقشه شکارگاه در ذهنش شکل میگرفت، یا درخت سروی. بنا به اعتقاداتی که داشتم، اون نماد سرو یادتون هست در اون نقشه من درباره نماد سرو چقدر صحبت کردم و تاریخچه‌اش رو برای شما بیان کردم. اگر تا به حال ندیدید لطفاً به اون ویدیو مراجعه کنید و حتما ببینید، خیلی جذابه. خب یه فردی که هیچ سوادی نداره، هیچ کاغذی در اختیار نداره، هیچ مدادی وجود نداره اون لحظه و درباره نماد سرو این داستان رو شنیده و توی ذهنش اونو پرورش داده و بعد تصادفاً در محیط طبیعی خودش هم این درخت سرو رو دیده، درختان سرو زیادی رو دیده و بر این شده که این نماد رو زنده نگه داره. پس چیکار میکنه؟ دست به کار خلاقانه بافتن نقشه سرو میکنه روی کاری که جلوی چشمشه. الان کشیدن نقشه روی کاغذ برای همه ما خیلی راحت تر از اون زمان هست. دقت کنید وقتی که اون فرد اون حس خودش رو از اون داستان نماد سرو روی نقشه جلوی چشمش پیاده میکنه و با تمام عشق و علاقهش اونو میبافه، من بیننده وقتی که اون فرش رو، اون قالی رو نگاه میکنم، اون حس بدون اینکه بخوام به من منتقل میشه. این جادوی این هنر هست. اگر باور نمی کنید برید سری به عشایر عزیزمون بزنید و از نزدیک هر کاری رو که دارن میبافن تماشا کنید. این حس کاملا به شما منتقل میشه. امروز هم خیلی از زنان و دختران عشایر ما بدون اینکه نقشه‌ای داشته باشن حتی دارن کارشون رو انجام میدن، چون ذهنشون خیلی خلاق شده. ولی وقتی که شما با یه نقشه کامپیوتری سر و کار دارید، خب این یه نقشه کامپیوتریه. در نگاه اول چه حسی بهتون منتقل میکنه؟ چیزی جز عدد و رقم اینجا وجود نداره، هیچ حسی نداره، مگر اینکه شما قبلا کار کرده باشید و یا نمونه‌هایی از اونو دیده باشید. یه حسی به شما منتقل میشه و یه انگیزه‌ای به شما داده میشه تا شروع کنید به کار. ولی وقتی که شما این لوزی زیبا رو میبینید، اون حس رو همون اول میگیرید، میدونید دارید چی کار میکنید، میدونید قراره چی ببافید. من خودم کارم رو با نقشه کامپیوتری شروع کردم. دقیقاً یه مدل کوچولو روی اون نقشه کامپیوتری بوده و به من گفتن که قراره که نقشت این بشه. شاید باورتون نشه من روزها، هفته‌ها نشستم بافتم تا یه مقدار دستم بیاد که قراره این رنگ‌ها 40 تا حدوداً رنگ داشت. این رنگ‌ها قراره چه حسی داشته باشن، چه نقش زیبایی رو قراره به من بدن. خب نمیدونم راضی کننده بود این قسمت برای شما یا نه. همون حس قشنگ هنر و خلاقیت روی یک اثر هنری یا کمتر حسی روی یه سری عدد و رقم در ابتدای کار. بازم برمیگردیم. رنگ شماره 4مون صورتیه.
صورتی یه دونه شماره 11 داره و شماره 15. رنگ شماره 5 که رنگ قرمز باشه از شماره 12 تا 14. دیگه میرسیم به رنگ شماره 6 که نارنجیه. از شماره 1 تا 3 و 23 تا 25. خب اینم از رنگ 14. بریم که بقیه کاراشو انجام بدیم. ما در قسمت مزایای نقشه کامپیوتری گفتیم که همه چیز خیلی منظم، دقیق سر جای خودش می نشینه. درسته اون کار با نظم زیاد و دقت فراوون انجام میشه. اما شما اگه دقت کنید در قدیم نقشه‌های سنتی که کشیده میشد، حتی اون اشتباهات ریزی که عین کار پیش می اومد بعد از بافته شدن یه لطف خاصی بهش میداد. از اون حالت ماشینی بودن در واقع در می اومد. الان وقتی از عیوب فرش ها صحبت میکنن، وقتی میپرسن که آیا این کار نقشش چی بوده، کی کشیده و کی بافته، وقتی بر میگردن به ریشه های بافتش میگن ایرادی نداره. ولی اگر نقشه کامپیوتری باشه و بعد روی اون کار ایراد ایجاد بشه خیلی اهمیت میدن بهش. ولی در بافت‌های قدیمی میگفتن که این یکی از لطافت‌هاشه. یادتون میاد که وقتی که صحبت میکردم درباره نقشه ها و میگفتم که وقتی یه نفر یه عزیزی رو از دست میداد، اون بافنده به مناسبت از دست دادن عزیزش چله نشینی داشت و به یادش یک رج یا چند رج رو با رنگ تیره میبافت و این علامت این بود که اون فرد در اون تاریخ عزیزش رو از دست داده. در واقع یک فرش نماد تاریخ، فرهنگ و سنت یک قبیله، یک قوم، یک ملتی بوده، یک روستایی بوده، یک شهری بوده. و این یک واقعیت انکارناپذیره. رج شماره 15. دوستان یادتون باشه که بعد از اینکه یه رج بافتین، مثل همون کاری که با اون نقشه انجام میدادید اینجا یه تیک بزنید که وقتی کار رو نصف کاره گذاشتید و دارید میرید به اصطلاح به کار دیگه برسید، یادتون باشه که این رج رو بافتید کامل. اگر چنانچه کامل نبافتید و تعداد رنگ هاتون خیلی زیاده در نقشه کامپیوتری، حتی جلوی اون قسمتی که اون رنگ رو بافتید هم یه تیک بزنید که مثلا نشون بده تا اینجا بافتید. الان ما رج 15 رسیدیم و میدونیم که در نقشه سنتی این رج
همون رج خط مرزی ما هست. اگر چنانچه در مورد رج خط مرزی نمیدونید چیه، به اون ویدئویی که براتون اون بالا میذاریم دقت کنید. دو طرف رو برای هر کدوم از شما ممکنه یه طرف باشه، برای همین میگم دو طرف. بر اساس فارسی و انگلیسی فکر میکنم تغییر میکنه. فارسی یا هر زبان دیگه غیر از فارسی متفاوت هست. در حال اون بالا نگاه کنید و به اون ویدئو مراجعه کنید. خب بریم ببافیم. رنگ شماره 1 ما رنگ سبز، شماره 3 و 4. و 22 و 23. اینجا نور زیاده روبرو و من یه مقداری دوباره تشخیص این شماره ها روی تارها برام یک کمی سخت میشه و باید ببخشید. به هر حال رنگ شماره 2 که رنگ زردمونه برمیداریم و شروع میکنیم به بافتن. از شماره 5 تا شماره 10. میتونیم 10 رو هم ببافیم دیگه. بعد خیالمون راحته که اینجا بینشون هر چی که هست رنگ زرده. فقط لطفاً یادتون باشه که هیچ گرهی رو جا نذارید. بین خودمون باشه. یکی دیگه از مسائلی که خودم به شخصه دوست دارم که نقشه‌های سنتی رو ترویج کنم این هستش که استفاده زیاد از نقشه‌های دیجیتال و کامپیوتری و در پی اون کاهش استفاده از مهارت‌های ذهنی و خلاق اون بافنده همه باعث میشه که نسل جدید بافندگان دیگه گوششون به اون آوازهای قالیبافان آشنا نیست. آوازهایی که حکایت از زندگی میداد، حکایت از عاشقانه ها میداد، حکایت از ناراحتی ها میداد، حکایت از ازدواج ها و خوشی ها میداد. و کم کم من فکر میکنم بعد از چند نسل اگر ما هیچ علاقه‌ای نداشته باشیم که اون رو منتشر کنیم و به گوش همه جهانیان برسونیم، این آوازها در تاریخ حبس میشه. و به همین دلیل هست من خیلی اصرار دارم که این سنت اصیل ایرانی رو دربارش صحبت کنم و نشرش بدم. امیدوارم که شما هم به من در این راه کمک کنید. با چی؟ با سابسکرایب کردن، لایک کردن، کامنت گذاشتن و تشویق دوستان و آشنایان به پیوستن به این کانال. ممنونم از همگی شما. اما این بحث ادامه خواهد داشت چون بعضی نکات دیگه هست که من نرسیدم الان بیان کنم و ویدئو طولانی خواهد شد. خب در ادامه شماره 2 16 تا 21 5 10 15 و کنارش 16 تا 21.
رنگ 2 هم تموم شده. رنگ شماره 3 بنفش زیبا. شماره 11 و 15. رنگ شماره 5. اینجا دیگه رنگ شماره 4 وظیفه‌اش تموم شده بود در رج قبلی و رنگ شماره 5 ما رنگ قرمز هست. 12 تا 14 یعنی 12 و 13 و 14. رنگ آخر رنگ نارنجیه. وقتی رسیدین به رنگ نارنجی یا حالا اینجا رنگ زمینمون رنگ نارنجیه، دیگه میدونید که مطمئنید که تمام رنگ ها رو که نقش توشون بود بافتید. بقیه هر چی میمونه نارنجیه یا رنگ زمینتونه. الان اینجا ما دیگه حتی لازم نداریم که دوباره چک کنیم چه رنگ‌هاییه. اگر چنانچه مطمئنیم که رنگ‌های قبلی رو روی شماره هاشون زدیم. بدون اینکه فکر کنیم میریم این قسمت‌هایی که مونده رنگ زمینه هست، هر جایی که مونده اونها رو میبافیم. گاهی اوقات توی نقشه‌های کامپیوتری رنگ‌های زمینه ممکنه بین چند تا نقشی باشه که ما اینجا زدیم. فقط لطفاً دقت کنید که اون قسمت‌ها رو که بین نقش‌ها هم بود و رنگ زمینه بود اونها رو هم فراموش نکنید. در مورد این کار فقط قسمت کناره ها هست غیر از این نقشه اصلی. میرم که نارنجی ها رو ببافم و بقیه کارش رو انجام بدم. سلامت باشید و پایدار.